من دیگه برم؟ آره ممنونم. هر کار داشتی به هم زنگ بزن. روحام پیشم هست، خودش همه کارا رو میکنه. خدا حافظ روحام. خدافظ. سلام خانم. مامانت چطوره؟ خوبه. از بیمارستان مرخص شد. خب چی شده بود؟ از دستش خوب می اومد. امروز مدرسه نیومدم، خبرم ندادم. انضباطم کم میشه؟ نه عزیزم، کم نمیشه. بابات به هم گفته بود که نمیای. الان خونه ای؟ نه، توی پانسیون مامانمم. بابات هم پیشته؟ نه. گوشیو میدی مامانت؟ معلمم خود باید حرف بزنه. الو. سلام، من هانیم. میدونم. حالتون رو که شنیدم گفتم یه زنگی بهتون بزنم. کی به شما خبر داده هان؟ دانیال خبر داد. برای غیبت روحان بهم زنگ زده بود. دیگه گفته شما هم بیمارستانید. حالم خوبه. با خودم گفتم اول بیام بیمارستان ببینمتون، ولی چی؟ حس کردم نیام بهتره. اگه میومدی شاید یکم دیگه میموند. اومد و بدون اینکه منو ببینه رفت. ناراحت شدی نه؟ نه، من برای چی باید ناراحت بشم؟ من اونو میشناسم. خیلی تو روابطش محتاطه. با خودش فکر میکنه دوست دخترش از این موضوع ناراحت میشه. ببخشید دوست دختر همینجوری گفتم. نمیتونم که بگم زنشی. من دیگه باید برم. چی شد؟ شما کاملا خوب شدین. فقط میخواستم همینو بدونم. خداحافظ. واقعا که به من شک کرده. کیو میگی؟ زن قبلی دانیال. مهوش؟ زنگ زدش؟ من زنگ زدم. چرا؟ آخه رگشو زده بود، رفته بود بیمارستان. گفتم یه حالی ازش بپرسم. برای چی بپرسی؟ کیه تو میشه مگه؟ خب اون مامان روحامه. تو با روحام چه نسبتی داری؟ ول کن متینه، اون دانش آموزمه ها. یعنی بقیه دانش آموزات مادر ندارن؟ چرا حال اونا رو نمیپرسی؟ چرا همش روحام؟ اینطوری نگاه نکن. چه چرت و پرتایی میگی تو؟ چرت و پرت نمیگم، دارم بهت میگم بایدم بهت شک کنه. بعدم من مطمئنم اگه اون بیاد قشنگ بهت بگه که با من ازدواج میکنی، فوراً میگی آره ازدواج میکنم. هیچ وقت نمیگه، اینقدر هم جرأت نداره. این دفعه میخواد با دختری ازدواج کنه که به جز عشق این ضمانتو بهش بده که کل عمر بهش وفادار بمونه. نه همچین دختری هست، نه همچین ضمانتی. دفعه دیگه فقط باید اعتماد کنه. فهمیدی حالا؟ همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.